سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه دقیق تر بندازیم به این منابع جلومون. نوشته هایی که ما رو میبرن به دل شمالگان، یه جورایی سفر به دنیای کاریبو، همون گوزن شمالی و البته خرس قطبی. بله، موجوداتی که واقعا برای بقا توی یکی از سخت‌ترین جاهای زمین تکامل پیدا کردن. هدفمون هم اینه که ببینیم نکات اصلی، اون لحظه‌های کلیدی که این منابع دربارشون حرف میزنن چیا هستن. خب از کاریبوها شروع کنیم و اون مهاجرت بزرگشون، یه حرکت کاملا غریزی، انگار هزاران سال دارن این کارو میکنن. یه سفر باستانی واقعا. آره، روی پهنه‌های یخی. تصور کنین نزدیک به 2 میلیون حیوان دارن حرکت میکنن. البته همین نوشته ها میگن که قبلا 3 دهه پیش خیلی بیشتر بودن، بالای 5 میلیون. کاهش جمعیت خودش یه نکته مهمه. آره، الان حدود 1,880,000 تا هستن طبق آمار 2024. دقیقاً. و نکته جالبتر که تو این منابع بهش اشاره شده اینه که این سفر عظیم، میدونید، برای ماجراجویی نیست، فقط برای بقاست. صرفاً بقا. آره، برای اینکه برسن به جایی که نسل بعدیشون به دنیا بیاد. یعنی یه جور فرمان درونیه، یه حافظه بیولوژیکیه که انگار تو خونشونه. خب بیاین یکم بازش کنیم. این منابع میگن کاریبوها برای این سفر کاملا مجهزن. پاهاشون بلنده، سمهاشون پهنه که روی برف و یخ لیز نخورن. انعطاف پذیرم هستن ظاهرا. بله، و حتی خزاشون میگن تو خالیه که هم گرم بمونن، هم اگه لازم شد بتونن روی آب شناور بمونن. جالبه. و از نظر فیزیولوژی هم خب شگفت‌انگیزن. قلب قوی، ریه‌هایی با ظرفیت بالا برای اون هوای رقیق کوهستان‌ها، میتونن هفته‌ها دمای زیر صفر رو تحمل کنن. همه اینا لازمه برای پیمودن اون همه راه، هزاران کیلومتر. دقیقاً. اما سفرشون پر از خطره. توی یکی از این گزارش‌ها میخوندم که گله توی جنگل به یه تعدادی گوزن موس میرسه و یهو فضا سنگین میشه. آها، تنش ایجاد میشه. دقیقاً. بوی خون میاد انگار. گرگ‌های خاکستری پیداشون میشه. شکارچی‌ها همیشه در کمینن و خیلی سریع حمله میکنن به یه موس پیر. حمله هم خیلی سریع و مرگباره. خب اینجا اون پویایی شکارچی و شکار رو قشنگ میبینیم دیگه. گرگ‌ها معمولاً دنبال عضو ضعیف‌تر گله میرن. و کاریبوها با اینکه شاهدن اصلاً به عقب نگاه نمی‌کنن، به حرکتشون ادامه میدن. انگار بقای کل گله مهمتر از تک تک اعضاست. یه غریزه خیلی قوی برای ادامه دادن. یکی از تکان دهنده ترین بخشا به نظرم عبور از رودخونه است که اینجا توصیف شده. آره، اون بخش واقعاً سخته. گله به رهبری یه ماده پیشرو وارد آب میشه. آب‌های سرد و عمیق. اما خب یه گوساله جوون نمیتونه طاقت بیاره. توی جریان آب گیر میکنه. آره، از مادرش جدا میشه و از دست میره. طبیعت خیلی بی‌تفاوت به نظر میاد تو این لحظه ها. دقیقاً نشون میده که بقا هیچ تضمینی نداره. یه لحظه غفلت، یه قدم اشتباه میتونه آخرین لحظه باشه. ولی سفر ادامه پیدا میکنه. زندگی منتظر نمیمونه. نه اصلاً. بالاخره گله میرسه به دره‌های سبز و وسیع، اون سرزمین موعود، علفزارهای بی انتها زیر آفتاب اول تابستون. یه نفس راحتی میکشن انگار. آره، گله پراکنده میشه، شروع میکنه به چرا کردن. اما اینجا پایان ماجرا نیست، درسته؟ این منابع میگن اینجا قلمرو گرگ‌های سفیده. دقیقاً. یک گرگ آلفا از بالای تپه داره گله تازه وارد رو نگاه میکنه. یعنی چالش ها تمومی ندارن. نه، همیشه یه خطر جدید هست. و با زوزه گرگ دوباره گله جمع میشه. فرار شروع میشه. یه تعقیب و گریز سریع و بی صدا. و دوباره شکار. آره، یه گوزن جوون دیگه شکار میشه. حتی تو سرزمین موعود هم خطر هست. خب حالا بیاین از این مهاجرت زمینی بریم به سمت اقیانوس یخزده. بریم سراغ سلطان اون منطقه، خرس قطبی، یورسوس ماریتیموس. شکارچی بزرگ یخها. یه موجود واقعاً عظیم الجثه. این تحقیقات میگن نرش تا 3 متر طول و حتی بیشتر از 700 کیلو وزن پیدا میکنن. سازگاریاشون هم که دیگه فوق‌العاده است. اون خز سفید ضخیم برای استتار و البته عایق بودن. پوستشون سیاه زیر خز برای جذب گرما. بله، و پنجه‌های پهن برای راه رفتن روی یخ. و اون حس بویایی،
باور نکردنیه. میتونه بوی فوک رو از کیلومترها دورتر حس کنه. حتی از زیر یخ ضخیم. دقیقاً. راش شکارشون هم جالبه ها. ساعت‌ها ممکنه بی حرکت کنار یه سوراخ تنفسی فوک منتظر بمونن. صبر ایوب دارن انگار. آره، و بعد در یه لحظه حمله میکنن. غذای اصلیشون هم که خب گوشت فوکه، همونطور که اینجا نوشته شده. یه نکته بیولوژیکی جالب که این منابع بهش اشاره کردن اون لانه‌گزینی تأخیری هست. آها، یعنی چی دقیقاً؟ یعنی جنین بلا فاصله شروع به رشد نمیکنه. صبر میکنه تا مادر حسابی چاق بشه و شرایط برای بارداری ایدئال باشه. این شانس زنده موندن توله ها رو که خیلی آسیب پذیرن بالا میبره. خیلی جالبه این سازگاری. توی منابع یه صحنه دراماتیک هم از نبرد 2 خرس نر بالغ هست. اوه بله، نبرد برای قلمرو و جفتگیری. دقیقاً. یه نمایش قدرت خیلی خام و بیرحمانه توی اون پس زمینه غروب قطبی. این نبردها فقط جنگ نیستن، بخش مهمی از زندگیشونه. تعیین میکنه کی قوی تره و ژن‌های بهتر رو به نسل بعد منتقل میکنه. یه جور سلسله مراتب طبیعی. اما بزرگترین چالشی که الان هر دوی این گونه ها به خصوص خرسای قطبی باش درگیرن یه چیز کاملا جدیده. چیزی که این نوشته ها خیلی روش تاکید دارن. تغییرات اقلیمی. دقیقاً. آب شدن یخهای دریا. این برای خرس قطبی یعنی از دست دادن خونه و شکارگاهش. بله، وابستگی خرس قطبی به یخ حیاتیه. ببینید کاریبو شاید بتونه با تغییر زمین کنار بیاد، ولی دنیای خرس قطبی داره عملاً ناپدید میشه. و این مستقیم ما رو میرسونه به تأثیر کارهای ما، انسان‌ها. دقیقاً. تأثیر فعالیت‌های انسانی روی این اکوسیستم حساس. خب، پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم از این بررسی عمیق، ما مقاومت و سازگاری فوق‌العاده‌ای رو دیدیم، هم تو کاریبو هم تو خرس قطبی. یه غریزه بقای خیلی قدرتمند. و اون زیبایی خشن و گاهی بی‌تفاوت طبیعت شمالگان رو هم حس کردیم. در کنارش اما شکنندگی این حیات رو هم دیدیم. کاهش جمعیت کاریبو و اون تهدید جدی برای خرس‌های قطبی به خاطر از دست دادن زیستگاهشون. اینا نکاتیه که تو این منابع خیلی بارز است. و اهمیت تلاش‌های حفاظتی رو هم نشون میده. 100%. و یه سوال نهایی میمونه برای شمایی که شنیدید. این حیوانات برای مقابله با چالش‌های باستانی تکامل پیدا کردن. چالش‌هایی که هزاران سال وجود داشتن. درسته. اما آیا همین سازگاری‌های کهن، همین غرایز میتونن جوابگوی چالش‌های کاملا جدید و سریعی باشن که ما انسان‌ها داریم به وجود میاریم؟ دنیای خود ما به اون چی میگه؟ این رو دیگه میذاریم برای فکر کردن خودتون.